Walking down the lonely road, memories in a heavy load, empty streets and silent skies, whispering your last goodbyes. Autumn leaves begin to fall, echoes of your distant call, stars that fade in morning light. اینجا مثل ایران کنار جاده پارک کردن. اینجا مسیر آبی صورتی رو داریم میگیم. کفشمونم نوه خیلی خوشحالی. اینه آبی قرمز یا آبی صورتی. اینجا هم اینجوریه. رودخونه است. الان تابستون خشکه. بعد نگاه کنن دارن پل میزنن. اینجوری سنگ ریختن تو اینا. چه باحاله. اون برم طرف دیگهش اینجا همه آب رد میشه احتمال زیاد. یا عالم قارچه. اینجا خود کوهش این شکلیه، اینجوری لایه لایه است که سنگو شبیه پله است، انگار کسی ساخته، خدا ساخته برامون. سنگ حال خیلی خوشگل بود. درختای پاییزی. یه دونه از این بلوطه فکر کنم. دیگه یه ذره رودخونه دیدیم. رودخونه است دیگه. یه ذره مسیرش کاملا خوش شده بود. حالا دیگه جوب آب شده. اینجا پر خزه است. اینقدر نرمن. خیلی باحاله. انگار فرشه. خیلی خوبه. اینجوری اینجا رو انگار مثل کانال کندن بکنم دیگه برای مسیر آبه. اینجا بالا دیگه. از کجا اومدیم؟ الان از اینجا. آره رسیدیم اونجا. بعد بیایم حالا یا میتونیم بیایم اینجا. خیلی باحاله. اینجوری تابلو زدن رو درم. این مسیره. نمیدونم اینم شبیه اونه. خیلی باحاله. خیلی خوشگل
تابلوه. اینجا رسیدیم به جاده. بریم از اینجا دور آبی داره میریم تو جنگل. باحاله. اینا انگار چترن. از این درخت ها گلیا